تغییرات در ارگان‌های نظامی و ملکی ایالات متحده آمریکا، هشدار تازه رئیس بانک مرکزی و سهامداران کابل بانک، رد احتمال وجود فساد در روند توزیع معاش‌های پلیس از سوی سازمان ملل، نگرانی باشندگان هلمند از وقوع رویداد مشابه فرار زندانیان طالب از زندان مرکزی قندهار در این ولایت، جان باختن بیش از 300 تن در نتیجه هشدار سازمان ملل متحد از بروز بحران غذایی در لیبی و کشته شدن 16 تن از اثر انفجاری در مراکش. سلام، ساعت 7 شام به وقت کابل است و شما بیننده ی تازه ترین رویدادهای خبری این ساعت از افغان نیوز هستید. امروز جمعه 9 ثور سال 1390 هجری خورشیدی است که برابر می شد با 29 اپریل سال 2011 میلادی. گوینده اندلیب مشتری. باراک اوباما رئیس جمهور امریکا تغییرات جدیدی را در مقام‌های بلند پایه این کشور اعلام کرده است. در این تعیینات وزیر دفاع، رئیس اطلاعات مرکزی یا CIA، سفیر امریکا در کابل و قماندان عمومی نیروهای خارجی در کشور شامل است. در همین حال شماری از آگاهان سیاسی به این باورند که این تغییرات بر دستاوردهای جنگ در افغانستان تأثیرات منفی به جا خواهد گذاشت. رئیس جمهور آمریکا جنرال دیوید پتریوس، فرمانده کنونی نیروهای خارجی در کشور را به حیث رئیس CIA، رایان کراکر سفیر پیشین آمریکا در عراق را به حیث سفیر آمریکا در کابل، جنرال جان آلن قماندان نیروهای مرکزی آمریکا را به حیث فرمانده عمومی نیروهای خارجی در افغانستان، و لیون پانتیا رئیس کنونی اداره CIA را به جای رابرت گیتس وزیر دفاع کنونی تعیین کرده است. این تصمیم اوباما به تصویب مجلس سنای آمریکا نیاز دارد. اما این تعیینات جدید در حکومت اوباما تا چه حد میتواند بر وضعیت افغانستان تاثیرات بهتری داشته باشد؟ شماری از آگاهان سیاسی در این مورد نظرات گوناگونی دارند. فکر میکنم که اونا سیاست کادری خود را بنابر می تجربه که فعلا اینا ارگان های رهبریشان دارن پیدا کردن عیار ساختن. پس ما گفتم میتونم که ای از لحاظ وظیفوی و اجرات هم طور خاص مسلکی نظامی و سیاسی و پراتیفی یه بنافع افغانستان هم خواهد بود، بنافع منطقه هم از اطراف افغانستان، همچنان بنافع اجراعات کشور امریکا هم خواهد بود. گرچه تعیینات جدید اداره اوباما تأثیری به استراتژی ایالات متحده آمریکا در افغانستان نخواهد داشت، اما احتمال تغییر در تاکتیک‌های این کشور در افغانستان وجود دارد. این تغییرات در مقام‌های بلندپایه دولت آمریکا در حالی به وجود می‌آید که انتخابات ریاست جمهوری آمریکا حدود یک سال بعد برگزار خواهد شد و جنگ افغانستان در این انتخابات تعیین کننده خواهد بود. انتصاب جنرال دیوید پتریوس به سمت رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا وی را در یک موقعیت خوبی برای جنگیدن در برابر پاکستان قرار می دهد. روزنامه نیویورک تایمز می نویسد مقام های نظامی پاکستان پتریوس را به عنوان دوست خطاب نمی کنند و همچنان خواهان توقف حملات هواپیماهای بدون سرنشین آمریکا در خاک خود هستند. این در حالی است که پتریوس فرماندهی هواپیماها را اکنون به صورت مستقیم به عهده گرفته است. روزنامه نیویورک تایمز به نقل از مقام های امریکایی و پاکستانی نگاشته است که انتصاب جنرال دیوید پتریوس به عنوان رئیس سازمان اطلاعات مرکزی امریکا یا CIA رابط اسلام آباد و واشنگتن را که در حال حاضر در پایین ترین سطح خود قرار دارد بدتر می سازد. زیرا جنرال اشفاق پرویز کیانی رئیس ستاد اردوی پاکستان پتریوس را یک جنرال سیاسی دانسته و نفرت خود را از او پنهان نکرده است. در مقابل جنرال پتریوس به صورت خصوصی در مورد حمایت‌های آشکار سازمان جاسوسی پاکستان یا ISI از گروه‌های هراس افغان در خاک این کشور که بر نیروهای آمریکایی مستقر در افغانستان حملات مرگباری را به راه می‌اندازند عصبانی شده است. مقام‌های دو کشور گفتند آنها رابطه آینده آمریکا و پاکستان را با توجه به پایان دادن جنگ افغانستان بیشتر در تضاد می‌بینند، زیرا هر دو کشور در بخش‌های گوناگون به ویژه امنیت منافع متضاد دارند. مقام‌های آمریکایی می‌گویند
بهبود رابط دو کشور با وجود سازمان ISI بسیار دشوار است. چند روز پیش مایک مولن رئیس ستاد مشترک اردوی آمریکا تا یه سفری به پاکستان به صورت آشکارا ISI را متهم به پناه دادن به گروه های حقانی و طالبان افغان کرد که این گروه ها به عنوان مزدوران اردو و سازمان جاسوسی پاکستان در افغانستان سالهاست خدمت میکنند. این در حالی است که ISI بر اساس اسناد منتشر شده مربوط به زندان گوانتانامو در فهرست نهادهای حامی تروریسم آمریکا قرار گرفته است. فرماندهان آمریکایی در شرق افغانستان میگویند آنان در سال گذشته بیش از 5000 شورشی را کشته و یا بازداشت کردند، اما جنگجویان از پناهگاه‌های امن خود در خاک پاکستان همچنان با ولایت پکتیکا، پکتیا و خوست سرازیر میشوند. مولین هفته گذشته به صورت خصوصی به جنرال کیانی گفته است تا زمانی که اردوی پاکستان بر ضد شبکه حقانی یک عملیات نظامی راه اندازی نکند، CIA حملات هواپیماهای بدون سرنشین خود را کاهش نخواهد داد. مقام‌های بانک مرکزی افغانستان میگویند سهمداران پیشین کابل بانک تا زمانی که وام‌های این بانک را نپردازند اجازه خروج از کشور را نخواهند داشت. با این حال دو سهامدار کابل بانک اتهامات وارده علیه خود را رد نموده میگویند آنان قروضشان را در زمان تعیین شده پرداختند. با گفته مقام‌های بانک مرکزی حدود 900 میلیون دلار توسط سهمداران کابل بانک به شکل غیر قانونی قرض گرفته شده است. در حالی که عبدالقادر فطرت رئیس بانک مرکزی به شمول سهامداران کابل بانک نام افرادی را که در بحران کابل بانک دستشان فاش کرد شماره سهامداران این بانک میگویند وام های اخذ شده را در زمان تعیین شده پرداختند. محمود کرزی برادر جمهور کرزی که در کابل بانک سهم داشت اتهامات وارده به خودش را رد نموده میگوید قروض خش را پرداخته است. من 3 سال پیش 3 بار از کابل بانک قرض گرفته بودم و دوباره قروض خویش را یک جا با سود آن پرداخت نمودم. اسناد باز پرداخت این قروض نزدم موجود است. این مسائل هم که به تحقیق نیاز دارد و باید به زودی آغاز شود. عبدالغفار داوی یک سهمدار دیگر کابل بانک نیست که گفته می شود از این بانک 37 میلیون دلار وام گرفته است. تک نشست خبری تهمات وارده علیه خودش را رد نمود. 3 سال و چند ماهی میشه که در کابل بانک روابط نداشتیم. از این مقامات بسیار بلند پایه هم خبر داشتن، چون یک نزاکتی آمده بود در بین و اونا مکتوبی برای ما فرستادن و تمام حسابات ما را منجمد کردن رسمی. با این حال عبدالقادر فطرت رئیس بانک مرکزی میگوید تا زمانی که سهمداران کابل بانک وام‌های این بانک را نپردازند اجازه خروج از کشور را نخواهند داشت. با گفته مقام‌های بانک مرکزی حدود 900 میلیون دلار توسط سهمداران کابل بانک به نام وام بیرون ساخته شده است. تا زمان پرداخت وام ها از سوی سهمداران پیشین کابل بانک، شهرهای رهایشی خلیل فیروزی با نام های دوستی و استقلال و مارکت طلافروشی حسین فهیم را به ضمانت گرفته ایم. در همین حال گزارش های حاکی از آن است که برخی مقام های بلندپایه دولتی و اعضای لوس جرگه نیز از این بانک وام اخذ نمودند. اما رئیس بانک مرکزی کشور در روز استجواب لوس جرگه از ذکر نام های آنان خودداری نمود که با انتخاب شهید نمایندگان مردم در مجلس روبرو شد. در حالی که اداره تفتیش آمریکا در امور بازسازی افغانستان از وجود احتمالی فساد در توزیع معاش‌های پلیس ابراز نگرانی کرده است، اداره انکشافی سازمان ملل متحد وارد این موضوع می‌گوید. در حال حاضر بیش از 80% معاش‌های پلیس با سیستم عصری بانکی اجرا می‌شود و معاش‌های متبقی از سوی یک کمیته مشترک توزیع می‌گردد. اداره تفتیش آمریکا در امور بازسازی افغانستان دوشنبه گذشته اعلام کرد که وزارت داخله این کشور در مورد شمار پلیس آمار دقیق ندارد که این امر احتمال سوء استفاده از پول کمک شده برای معاش پلیس افغانستان را بیشتر کرده است. اما اداره انکشافی سازمان ملل متحد که نظارت کننده مصرف این پول ها می باشد ضمن رد وجود فساد در این پروسه می گوید در حال حاضر بیش از 80% پلیس ملی افغان معاش هایشان را با سیستم الکترونیکی از بانک ها به دست می آورند و برای متبقی آنان از سوی کمیته متشکل از ادارات مختلف معاش توزیع می شود. گفتنی است که بخش بیشتر معاش پلیس افغانستان را کشورهای کمک کننده می پردازند.
تا حال 1.5 میلیارد دلار از سوی این کشورها برای تادیه معاش پلیس افغان کمک شده که 1/3 آن از سوی ایالات متحده آمریکا پرداخت شده است. نگرانی اداره تفتیش آمریکا در حال است که سپردن مسئولیت‌های امنیتی به نیروهای افغان بخش کلیدی استراتژی باراک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا در مبارزه با شورشیان مسلح در افغانستان است. اما حوادث اخیر به شمول فرار نزدیک به 500 تن زندانی طالب از زندان مرکزی قندهار تردیدهای تازه را در مورد توانایی نیروهای افغان برای به عهده گرفتن مسئولیت‌های امنیتی ایجاد کرده است. شماری از آگاهان سیاسی دولت را به بی‌پروایی و عدم رسیدگی به مسائل مهم کشوری متهم نموده می‌گویند. برای بررسی هر رویدادی در کشور یک کمیسیون ایجاد می‌گردد، اما از نتایج کار این کمیسیون‌ها خبری در دست نیست. در همین حال آنان دخالت اعضای حکومت را در کار کمیسیون‌ها عامل اصلی به نتیجه ماندن نتایج بررسی‌های آنها می‌دانند. در پی چند سال گذشته تا کنون چندین کمیسیون برای رسیدگی به رویدادهای مختلف در کشور ایجاد شده است، اما تا کنون این کمیسیون ها نتوانستند نتایج قابل ملاحظه به دنبال داشته باشند و گونه‌ای مثال برای بررسی رویداد مزار شریف، حمله هوایی نیروهای خارجی در ولایت کنر، کمیسیون های جداگانه ساخته شد، اما کار این کمیسیون ها نتایج در پی نداشت. برخی آگاهان دخالت مقام های حکومتی را در کار این کمیسیون ها عامل اصلی به نتیجه ماندن بررسی آنها می دانند. دولت که خودش عامل بدبختی، مشکلات، فساد، بی‌عدالتی باشه، کمیسیون هایش هم هرگز نتیجه نمیده. کمیسیون ها را حکومت وجود تعیین میکنه به خاطر اخفال مردم، به خاطری که ذهن مردم به طرف دیگه بره، چون حکومت خودش به جهت حل مسائل صادق نیست، بنابراین کمیسیون هایش هم هرگز نتیجه نمیده. با باور آگاهان عملی نشدن نتایج بررسی کمیسیون ها سبب افزایش بی‌باوری مردم نسبت به کارکرد دولت و گسترش نابسامانی ها می شود. معلوم است هر روز بدبختی بیشتر شده، فساد بیشتر شده، بی‌بندگی بیشتر شده. حکومتدارای موجود، کسانی که حال این دولت رهبری میکنن، باید بسیار خجالت بکشن به نزد ملت افغانستان که هیچ کاری ازشان پوری نیه. بنابراین همین بی‌عدالتی ها بوده که حکومت بسیار رسوا کرده و ملت به بحران برده. متاسفانه در مسئولین ما چی گوش شنوا نیست، یعنی اصلا امو چیزی که کمیسیون حقایق کشف میکنه او را کسی نمیشنوه. باز اگر میشنوه طبعا برخورد میکنه به نفرای حکومتی، به نفرای والیا که اونا یعنی اصلا گناه خوازوا میباشه، رسیدگی کردن میباشه. دیگه به این خاطر مسئولین یا حکومت یا رئیس حکومت یا چی اصلا او را نمیشنوه، به دقت درک نمیکنه و درود نتی عمل نمیکنه در کارش. در حالی که انتقادها از عمل کرده نادرست دولت و عملی نشدن نتایج کمیسیون ها افزایش یافته است، دولت کمیسیون دیگری را برای بررسی مسئله فرار زندانیان از محبس مرکزی ولایت قندهار ایجاد نموده است که به باور آگاهان کار این کمیسیون نیز نتایج در پی نخواهد داشت. مارک گراسمن نماینده ویژه امریکا در امور افغانستان و پاکستان دیدار از کشورهای منطقه را آغاز کرده است. آقای گراسمن در این سفر که روز چهارشنبه آغاز شده است، افزون بر افغانستان و پاکستان از کشورهای هند و عربستان سعودی نیز بازدید میکند. قرار است وی با مقامهای بلندپایه دولتی، اعضای ولسی جرگه، نمایندگان جامعه مدنی و رسانه ها در کابل و اسلام آباد دیدار و گفتگو کند. وزارت خارجه امریکا با نشر اعلامیه گفته است مارک گراسمن سفر خود را به کشورهای افغانستان، هند، پاکستان و عربستان سعودی آغاز کرده و قرار است با مقام‌های دولتی، اعضای پارلمان، نمایندگان جامعه مدنی در کابل و اسلام آباد گفتگو کند. این در حالی است که وی پیش از این در نخستین سفرش به افغانستان نقش کشورهای همسایه به ویژه پاکستان را در مسئله افغانستان اثرگذار خوانده بود. کشورهای منطقه باید مسئولیت خود را در قبال مبارزه با تروریسم درک کنند. باید بگویم که کشورهای منطقه به خصوص پاکستان می توانند در پیدا کردن راه حل سیاسی برای مشکلات موجود در افغانستان نقش مهمی بازی کنند. با این حال برخی آگاهان سفر نماینده ویژه امریکا در امور افغانستان و پاکستان را به منطقه همزمان با آمدن تغییرات در ارگانهای نظامی و ملکی امریکا مهم خوانده می گویند و با چالش های بزرگی در منطقه به ویژه پاکستان و افغانستان روبرو است.
سفر آقای گروسمن هم در این راستاست، در راستای حفظ منافع آمریکا و هماهنگی فعالیت‌های مختلف در داخل افغانستان و در منطقه ما، در راستای حفظ منافع آمریکا که در رأس از این منافع نمی است که تروریسم باید از که صدمه